سلامی پر از خیر و نیکی و با آرزوی سلامتی خدمت همه شما دوستان گرامی و همزبانان و هموطنان گران قدر. امیدوارم که حال و روزگارتان پر از خیر و خوبی باشه. رضا ناصری هستم، محصل سال چهارم دانشگاه و چند سال هست که در بخش سلامتی روان پروژه های آگاهی دهی را به عهده دارم و امروز میزبان شما هستم در سری جدید از برنامه‌های هما میدیا. در این سری از برنامه‌ها نگاهی ویژه‌ای خواهیم داشت به مسئله صحت روان. مسئله‌ای که با وجود آن که بر تمام جنبه‌های زندگی ما تاثیرگذار است، ولی متاسفانه در جامعه ما کمتر به آن توجه صورت می‌گیرد. تلاش می‌کنیم که در این برنامه‌ها شایع‌ترین مشکلات روح و روان که در بین جامعه مهاجر بیشتر شایع است مورد بررسی قرار دهیم. مشکلاتی از قبیل افسردگی، آسیب‌های روحی شدید، تروما، اختلال اضطراب پس از سانحه یا PTSD و مشکلات روحی مربوط به جوانان و موضوعات دیگر که در ادامه برنامه به آن خواهیم پرداخت. قصد داریم که بررسی کنیم که چرا با وجود این که صحت روح و روان بر تمام جنبه‌های زندگی آدمی تاثیر دارد، در میان بعضی از جوامع به خصوص جامعه مهاجر نادیده گرفته می شود. پس با ما باشید در این سری جدید از سری برنامه‌های هما میدیا با نام صحت و زندگی. مسئله سلامتی روحی و روانی در بسیاری از کشورها جدی گرفته می شود و این در حالی است که بر اساس برخی از آمارها در جامعه افغانستان سلامتی روحی از اهمیت خاصی برخوردار نیست، حال آنکه در اغلب اوقات مشکلات روانی به مرور باعث بیماری‌های مختلفی همچون بیماری‌های قلبی، کمخوابی و بیماری‌های دیگر می‌شود. در اولین قسمت از سری برنامه‌های صحت و زندگی با مهمانان برنامه در مورد اهمیت سلامتی روحی و تأثیراتش بر ایجاد بیماری‌های مختلف گفتگو خواهیم کرد و از مهمانان برنامه خواهیم پرسید چه مسائلی باعث می‌شود سلامتی روحی و روانی ما با خطر مواجه شود. در اولین قسمت از سری برنامه‌های صحت و زندگی میزبان آقای دکتر طاهر فروتن و تعداد دیگری از متخصصان هموطن خود هستیم. آقای فروتن یک از چهره‌های خوشنام جامعه ما هستند و ایشان تحصیلات خود را در افغانستان شروع کرده و از دانشگاه طب کابل فارغ التحصیل شده. در استرالیا سالها به عنوان روانپزشک کار کرده و جوایز متعددی را به خاطر سالها خدمت دریافت کرده‌اند. آقای دکتر فروتن خیلی خوش آمدین در برنامه صحت و زندگی. تشکر، خوشحال هستم با شما هستم. سلامت باشین. آقای دکتر اگر که راجع به همین موضوع برنامه که جنرال تاپیک یا یک موضوع عمومی در مورد صحت و سلامتی روح و روان است، اگر بپردازیم سلامتی روح و روان چرا مهمه؟ خب صحت در مجموع تعریفی که سازمان صحی جهان یا WHO کرده ایست که صحت عبارت است از سلامتی جسمی، روانی و اجتماعی. درست. تنها نبودن بیماری یا معلولیت یا مریضی را نمیتونه صحت بکنه. صحت روانی همچنین. تنها به معنای از یک آدم مریضی روانی را نداشت به معنای از این نیست که صحتمند باشه. شرایط عمومیش باید فراهم باشه
که آدم بتونه بگه که آدم صحتمند از نظر روانی. درست. به این معنا که یک آدم سالم از نظر روانی کسی است که امراض مشخص شده روانی را نداره، بر عواطف و احساسات خود کنترل داره، ظرفیت ها و توانمندی های خود میشناسه، بر جامعه خود یک تعامل مثبت است و از زندگی خود لذت میبره. اینی چند عواملی است که اگر اینا فراهم باشه آدم میتونه میگه که یک آدم به حساب از نظر روانی صحتمنده. حالا اهمیت ایده چیست؟ اهمیت صحت روانی ایست که در واقع تمام افعال، کردار و زندگی ما را توسط افکار ما کنترل میشه. ما مطابق به افکار خود زندگی میکنیم. اگر افکار ما سالم باشه، روان ما سالم باشه، خب خود روان مثلا شامل احساسات میشه، شامل گفتار ما میشه، شامل رفتار ما میشه، شامل برداشتی که ما از محیط و از مسائل خود داریم. تمام اینا در جمله برمیگرده و مسئله روان ما. حالا یک کسی که از نظر این مسائل سالم نباشه متاسفانه یک زندگی سالمی نمیتونه داشته باشه. بسیار خوب، بسیار خوب، تشکر شما. در این قسمت نظر مشاورای برنامه را به خود خواهیم داشت. سلامتی روح روان عمق مهم است، مثل که سلامتی فیزیکی آدم مهم است. اهمیت سلامت روحی روانی خیلی عمیق است به دلایلی که انسان ساخته شده از جسم و در جسم روح و در واقع ذهن و توانایی‌های درونی ما جابجا شده. متاسفانه زمانی که ما از سلامتی صحبت میکنیم همیشه تمام تمرکز و توجه طرف سلامت جسمانی میدن که متاسفانه توجه بسیار کمی در بخش روانی صورت میگیره. زیادتر مردم فکر میکنن که اگه من یک سایکولوژیست ببینم دین من دیوانه هستم. مثلا اینمی ترجیبشون نیست، بینم تو مردم فکر دارن. امراض روانی مانند سایر امراض علتهای خاص خود داره. مسائل سر زندگی شخصی ما تأثیر میگذاره، سر زندگی فامیلی ما تأثیر میگذاره، سر زندگی تحصیلی ما تأثیر میگذاره، سر موافقت ما در اجتماع تأثیر میگذاره. افرادی که دچار تکلیف‌های روانی است متاسفانه در تمام این موارد که هست درست نمیتونه عمل کنه. یعنی بیشتر منظورتان ایه که عدم سلامتی روح روان روی همه جنبه‌های زندگی آدم میتونه تاثیرگذار باشه. کاملا. به خاطر اینکه تمام جنبه‌های زندگی شما رو کنترل میشه توسط مغز شما که همین روان انسان مسئول فعالیت‌های مغزی ماست. در صورتی که ما از نظر روانی سالم نباشیم، دیدی سالم نسبت به خود نداریم، به توانمندی‌های خود نداریم، با جامعه نداریم. از این سبب نمیتونیم درست عمل کنیم. اولین چیزی در مورد صحت روانی است که انسان میتونه توانمندی‌های خود بشناسه. من کی هستم، چقدر توانمندی من دارم، چطور میتونم از این توانمندی خود به صورت مثبت در جامعه استفاده کنم و در جامعه چی چیزایی برای من وجود داره که بتونم به طور مؤثر از او استفاده کنم. صحت روانی سر همه بخشای زندگی آدم تاثیر میذاره، مثل سر درس خواندن، سر اشتیاق آدم، سر خواب آدم، سر تعلقات آدم با خانواده، با دوستها، سر همه چیزای زندگی آدم تاثیر داره. ولی یک فردی که از نظر روانی سالم نباشه، طور مثال فردی که دپرست باشه، افسرده باشه، همه چیز تاریک میبینه، همه چیز ناامید میبینه، همه چیز را دور از دسترس میبینه. به طور کلی خود یک فرد به ارزش میدونه. از نظر ای که چی گروه‌های سنی بیشتر در معرض آسیب‌های روحی قرار میگیرن، چه چیزی هم میتونه بین زن و مرد متفاوت باشه؟ یا میتونیم مثلا بگیم که مردها ممکنه به خاطری که بیشتر در بیرون هستن در بین جامعه ما، البته به خاطر امزو ممکنه میزان آسیب‌های روحی روانی در اون بین از اونا بیشتر از زنا باشه، همچین چیزی نمیتونه درست باشه. این نظر بعضی تکلیف‌ها فرق میکنه. بعضی تکلیف‌ها که از اوقاتش بیشتر در زنا بیشتر است به مقایسه مردا. برعکس بعضی ناراحتی‌های روانی بیشتر در مردا دیده میشه. مثلا دپرشن یا افسردگی فیصدیش در خانم‌ها بیشتره به مقایسه مردا، ولی بعضی ناراحتی‌های دیگه روانی در مردا بیشتر دیده میشه.
میشه. بین مردا زیادتر است، از خاطر که مرد افغان باید قوی باشه، باید هیچ وقت گریه نکنه، از خاطر مشکلاتی که تیر کردن. همیشه رقمی که در کلتور و فرهنگ ما است که باید سرکرده خانه باشه، خورد را زنا را کلگی را کمک کنه. علاوه به این مسئله که بین مرد و زن در مورد کم بیش تفاوتی وجود داره، گروه سنی خاصی یا گروه اجتماعی دیگه هم وجود داره که در مقابل امراض روانی آسیب پذیرتره. از جمله جوانان بیشتر در معرض خطر آسیب‌های روانی قرار دارند. دلیل ای که دوران جوانی یک دوره بسیار حساس و از یک رهگذر هم آسیب پذیره، به خاطر از اینکه جوانان با چندین چالش مواجه است. اولین چالش مسئله هویتش است، به خصوص گروه مهاجر ما یا پناهنده‌های ما که در کشورها میه، در مورد هویتش یک مقدار دچار مشکل میشه. من کی هستم، کی بودم، چیکار هستم. وقتی اینجا با هویت‌های بسیار گوناگون متفاوتی مواجه میشن، یک مسئله برایشان یک مقدار مشکلات روانی ایجاد میکنه. مسئله دوم مسائل تحصیلی و کاری آینده است. یک مسئله خاصی قرار داره که میخواد رشتهش کدام باشه، کدام رشته را تحصیل کنه، چطور تحصیل خود پیشرفت کنه، یا از نظر کار چه کار باید میتونه بکنه، چه زمینه‌ای وجود داره. تمام این مسائل فشار بیشتر وارد میکنه. در واقع ثابت شده که افرادایی که در محیط خوفناک پر از جنگ و خشونت ها مثل افغانستان بزرگ شده، اینا به مرور زمان مشکلات های عمیق روحی از جمله خشم بیش از اندازه، بیش از حد بیقرار بودن، مشکل داشتن در تمرکز، حافظه و همینطور در ارتباطات جمعی خود میتونه مشکلات عمیق داشته باشه. گروه اجتماعی دیگه که در امراض روان بیشتر مستعده، گروه مهاجر و پناهنده است. خب عواملی دیگه که سر کل جامعه تاثیر میکنه و سبب از این میشه که باید امراض روانی ایجاد کنه، برای اینا موجود داره. علاوه یک سلسله عوامل دیگه بیشتر وجود داره که اینا مستعدتر یا آماده تر میکنه برای امراض روانی. اول مسئله ایش همیسته که یا قبل از آمدن به استرالیا یا به کشورهای دیگه که مهاجر میشن، معمولا کشورهای جنگ زده آمدن، مثل افغانستان. 40 چند سال میشه که در افغانستان پیوسته جنگ بوده. تعداد از جوانای ما فقط چشم باز کردن خود در جنگ و در محیط جنگ دیدن. کشتار، تخریب، از دست دادن اقارب، فقر ناشی از و ماندن از تحصیل، تمامی عوامل یک ترومایی بوده، آسیب روحی بودن که اونا با خود آوردن است. مناظره میتا intergenerational trauma داشتن. از مثلا پدرکلان ما، پدر ما and then اولادای ما و intergenerational trauma است. کلگی ما یک چیز را مثلا experience کردیم. یک مسئله مهمی دیگری که در این مورد خیلی حساس میکنه جوانان را، مسئله بلوغه. خود بلوغ با یک سلسله تغییرات جسمی و روانی همراه است. هورمونات داخل وجودش یک مرتبه حساب ترشحاتش بیشتر میشه و یک سلسله عملا و یک سلسله هیجانات خاصی را، احساسات خاصی را درش بیدار میکنه. خب تمام این مسائل دست به دست هم میده، جوانان را مقدار آسیب پذیرتر میکنه در مقابل شما. در خود استرالیا تنها در کمیونیتی افغانان، در هر کمیونیتی که دیده میشه و کیسای خودکشی زیادتر است بین مردا از زنا کده، از خاطر امی پرابلمایی که مردا کمتر راحت احساس میکنن که درباره احساسات خود گپ بزنن. مسئله دیگه ایست همون شبکه حمایت اجتماعی که در کشور خود داشتن، کاکا، ماما، قریب، قوم، دوست، رفیق، متاسفانه اینجا نداره. خود بالکل تنها احساس میکنن. از نظر زبان مسائل مشکل دارن. این سبب از این میشه که نه ایزولیت و حساب منزوی باشه، جدا باشه، زیاد تعامل نداشته باشه. فشارهای دیگه ای که آینده من چه خواهد شد، آینده خانواده اولاد من چه خواهد شد، نظر تحصیلش، نظر درسش، نظر کارش، از نظر حفظ مسائل فرنگی و چیزایی که برای مردم اهمیت داره، چی میشه یا ما میتونیم حفظ کنیم یا نه. تمام این مسائل سبب میشه که فشارهای بسیار زیاد را وارد کنه و این باعث از این میشه که امراض روانی و ناراحتی‌های روانی درشون ایجاد شد. با توجه به اون شرایط خاصی که افغانستان داره، تجربه امروز هم که پیشتر اشاره کردیم، تجربه بیشتر از 40 سال جنگ و خشونت و درگیری، تمام این مسائل چقدر مردم و جامعه افغانستان را، مهاجرین افغانستان را که در کشورهای دیگه مهاجر شدن، چقدر مورا آسیب پذیر کرده؟ مثلا در هر جامعه ای که بوده، افراد مهاجر و رفوجی آسیب پذیرتره به مقایسه مردم بومی و لوکال منطقه.
خب دلایل واضح داره. از جمله مردم افغانستان همین مسائل است. خود جنگ یک از عوامل اساسی تروما یا آسیب‌های روانی است و تأثیرات خود جنگ در مگذاره اونا فقر ناشی از جنگ، محروم شدن از تحصیلات، از دست دادن عزیزا، تبعیض میشن، طرز مداومی که در اونجا زندگی میکنن، اینا خودشون سبب ناراحتی روانی میشه. و اکثر اینا طوری که توصیف میکنم اگر انگار که یک جسم ما را از روح ما جدا کرده باشه و ما فکر میکنیم که بله جسماً اینجا هستیم اما روحاً جای دیگه هستیم. آرزوهای خود از دست دادیم، اعتماد خود از دست دادیم، دوستایی که داشتیم از دست دادیم، تحصیلات را که داشتیم کاملا فکر میکنیم در این محیط میتونه به درد ما نخوره. اینا در واقع عزت نفسی آدم را از بین میتونه ببره. وقتی که مهاجر میشه میاد یک کشوری دیگه، همونطور که قبلا گفته شد، اینجا باید مثلا مشکلات دیگه مواجه است. اون مشکل هم با خود آورده، مشکلات دیگه که اینجا هست، از جمله همی که زندگی خودش چطور اینجا تأمین بکنه، مسائل تحصیلش، مسائل کارش، مسائل آیندهش، تمام مسائل فشارهای گوناگونی دیگر رو وارد میکنه. هر کدام از اینا عوامل مساعد کننده برای امراض و ناراحتی‌های روانی است. بتونیم دسته‌بندی هم بکنیم مشکلاتی که بیشتر جامعه مهاجری که مخصوصا از یک کشور جنگ زده آمده با باقی افراد ساکن در یک کشور، مثلا ساکن در استرالیا، میتونه خیلی با هم دیگه مشکلات روحی روانیشان متفاوت باشن. خب بعضی وقتا مشکلات روانی تبارزهای فرهنگی داره که نظر به فرهنگی مقدار میتونه متفاوت باشه، ولی مسئله عمدن سر فیصدی وقوعات این مسائل است. فیصدی وقوعات بعضی ناراحتی‌های روانی در جامعه پناهنده و ریفیوجی بیشتر است به مقایسه مردم‌های اینجا. از جمله مسئله همین تروماهای ناشی از جنگ مردم اینجا شاید نداشته باشه، ولی تروماهای دیگه وجود داره، مثلا ترومای یک اکسیدنت، ترومای ناشی از دست دادن عزیز و اقاربش، ترومای مثلا بدرفتاری و سوء استفاده های جنسی که افراد مواجه میشه با اینا وجود داره. در جامعه بومی خود لوکال استرالیا وجود داشته و وجود داره، ولی ترومایی که مردم افغانستان دیده که مخصوص به خاص تجارب ریفیوجی است، از دست دادن اقارب، فرار، زندگی کردن در کمپ‌های مهاجری به وضعیت بسیار خراب، تمام اینا تروما بوده. تکلیف‌های روانی که اینجا وجود داره جامعه پناهنده وجود داره، متاسفانه جامعه پناهنده فیصدیش بیشتر است. وضعیتی که فعلا در افغانستان حاکم است، سقوط دولت افغانستان، روی کار آمدن طالبان باعث شد که یک تحول بسیار عظیم و بسیار زیاد روی یک بخش زیاد از جامعه افغانستان بیاید. خیلی‌ها کار خود از دست دادن، خیلی‌ها تمام امید و آرزوهای خود از دست دادن و این ممکنه تمام مجموعی از این مسائل یک تأثیر منفی زیاد روی سلامت روح روانی یا افراد داشته باشه. چه توصیه‌ای برای آدم‌ها دارین؟ توصیه برای اینا است که در استرالیا زمینه خیلی خوب وجود داره برای اینکه دوباره بتونه زندگی خود استقرار بده، شروع کنه و پیشرفت کنه. یک موضوع، افرادی که از اونجا آمدن متاسفانه بار بسیار کلانی از درد و رنج و اندوه مسائل با خود آوردن. اول حاکمیت خود طالبان، برگشت طالبان یک آسیب فوق‌العاده جدی بر تمام افغانایی که در سر تا سر دنیا یک ضربه، یک ترومای بسیار جدی روانی وارد کردن. این مسئله کسایی که طولانی مدت در افغانستان در این محیط خوفناک و محیط وحشت‌آور زندگی کرده، شدت زخم روحی روانی اونا بیشتر میتونه باشه و هر چقدر شدت زخم روحی روانی افرادا بیشتر باشه، مدت طولانی طول میکشه تا به حالت عادی برسه. موضوع دیگه این مسائلی که نه افراد از دست دادن، شغلای خود از دست دادن، کار و پرستیژ اجتماعی خود را از دست دادن. تمام این مسائلی که گفته شد تاثیر ناگوار سر ذهنیت و سر حالت روانی افراد میگذاره طبعا. ولی خوبی اینجاست که کمک در اینجا میسره. مؤسسات گوناگونی هستن که میتونن خدمات روانی را بدون یک کدام مصرفی برشان داشته باشن میتونن عرضه کنن. در مورد آینده تحصیلیشان، کاریشان میتونن با مشاورین خاص تماس بگیرن
که راهنمایی از اونا بگیرن که چه راههایی برشان وجود داره تا دوباره بتونن یک کار و کسب یا تحصیلی شروع کنن. به چی میزان امکان داره که آدم خیلی راحت تشخیص بده که فردی، یک از دوست یا یک از اقوام، از آشناها، از اعضای خانواده دچار مرضی روحی روانی شده؟ تشخیص دقیقش که به حساب اسم بگذاره، سر یه آدم دچار دپرشن است، دچار PTSD یا دچار اختلال اضطرابی دیگه است، مشکل از کار هر فرد نیست. یک کار مسلکی است. وقتی نزدیکترین افراد زودتر متوجه زمین مسائل میشن، احساس فرد، سر افکار فرد، سر رفتار فرد. فردی که قبلا شاد بوده، خوش برخورد بوده، مهربان بوده در خانواده خود، با اطفال خود، با دوستای خود، مقدار تغییر میکنه. منزوی میشه، گوشه‌گیر میشه، بدخلق میشه، زود عصبانی میشه، همیشه پریشان است، همیشه دیق است. این مسائل است که متوجه میشه افراد خانواده، دوستای نزدیک زودتر متوجه میشه. درست. با متوجه شدن در این مسائل وقتی است که باید به این فرد کمک شود. خب اعضای خانواده ممکنه این علایم رو که شما گفتین تشخیص بدن. مثلا ممکن تشخیص بدن که یکی از اعضای خانواده خلقیاتش، روحیاتش و رفتارش نسبت در مدت قبل خیلی متفاوته. خب چه رقم میتونه کمک بکنن؟ اگر این تغییرات ناشی از یک حادثه‌ای که در این اخیر رخ داده باشه، کاملا طبیعی است. اکثر اعضای خانواده از این متاثر میشه که همه انسان‌ها میشه، ولی این نباید خیلی مدت طولانی دوام کنه. مثلا از دست دادن یک عزیز، یک حادثه یا یک خساره مالی که متوجه شده، یک مقدار مدت سر آدم تاثیر میگذاره. اما وقتی این تغییراتی که مدتی طولانی دوام میکنه، اعضای خانواده و دوستا متوجه میشن، کمک عمده را میتونه اعضای خانواده و دوستای نزدیک بکنه. زیادتر وقتا ما اگه میبینیم که کسی مشکل داره، برشان راه حل داده میریم. شاید اون نفر راه حل را نمیخواد پیشتن، شاید اون نفر میخواد یک دو دقیقه کتشان بشینین، یک گپ بزنین، گپشان رو بشنوین. امو شاید نیازشان باشه. اول کمک شمیسته که باید فرد را درک بکنه. بعضی وقتا متاسفانه دوستای اعضای خانواده مشکل درک نمیکنه، کارایی میکنه، رفتار میکنه که چی تشدید میکنه، شدت میده. ملامت کردن فرد، بدنام صدا کردن، تنبل شده، بیکاره شده، بی عرضه شده، مسائل شده، او مسائل شده. این مسائلی است که درد او را بیشتر میکنه، ناراحتی را بیشتر میکنه. اول مسئله شمی که درک کنه که یک مشکل است. این مشکل تشویق کنه که این تغییرات ما متوجه شدیم که در تو وجود داره و تشویق کنه که باید کمک بگیره. خانواده مثل مو اجتماع اول ما هست که ما همونجا هستیم و این بسیار مهمه که ما احساس امنیت از خانواده خود داشته باشیم. پدر مادران نباید به عنوان یک نجار بالای طفلای خود مثلا برخورد کنن. نجار یک طرح در ذهن دارن، بعد اون وسایل با هم یک جا میکنن، یک میز درست میکنن. اما اگر ما پدر مادرها در مقابل اطفال خود به عنوان یک باغبان ببینیم و این قبول کنیم که مثلا باغی که ما دارم گیاه متفاوت دارن، گل متفاوت دارن، میوه متفاوت دارن، هر میوه مزه متفاوت دارن، هر میوه رشد متفاوت دارن. فقط ما به عنوان باغبان اون زمینه رشد به میوه‌جات متفاوت مساعد کنم دیگه اصلا نیازی نیست. اونا خودشان رشد میکنن و اون روند طبیعی خود. به این خاطر ما خوبه که هر قدر اگر ما فضای خانواده را و اجتماع کوچه اگر ما بتونیم سالم نگه داریم، به ما اندازه میتونیم بچه‌های ما از سلامت جسمانی و روانی برخوردار خواهد بود. و دوستای دیگه که دارن که سر آدم میتونه اعمال نفوذ داشته باشه، اونا در جریان گذاشته شده. دوستای مهربانی که البته از این مسئله سوء استفاده نمیکنه، بالعکس کمک برای فراهم کنه، درک کنه، رفتار مهربان داشته باشه و دوم تشویق کنه که برای کمک بگیره. بسیار خوب. خیلی هم تشکر شما آقای دکتر فروتن. تشکر. شخصا خیلی خوشبختیم که همراه شما گفتگوی داشتیم و تشکر از تمام دوستایی که همراه ما بودید. همانطور که گفته شد، صحت روح و روان با وجود این که تمام ابعاد زندگی یک شخص را میتواند تحت تاثیر قرار بدهد، متاسفانه در جامعه ما جدی گرفته نمی شود. در بسیاری از اوقات تا زمانی که مشکلات روحی به مرحله حاد و بحران آفرین نرسیده، برای دریافت کمک به متخصص و روانشناس و مشاور مراجعه نمی کنیم. در حالی که دیر مراجعه کردن
و دیر کمک گرفتن بر شدت یافتن و پیچیده تر شدن مشکلات روحی می افزاید. از آنجایی که صحت روحی بر تمام جنبه های زندگی افراد تأثیر مستقیم دارد، خوب است که در هنگام مواجهه با مشکلات روحی هرچه زودتر به مشاور و روانشناس مراجعه کنیم. در قسمت‌های بعدی برنامه به تأثیرات استیگما یا ننگ در افزایش یافتن مشکلات روحی می‌پردازیم و تلاش می‌کنیم که بفهمیم چه موانعی باعث می‌شود در مواجهه با بیماری‌های روحی از روانپزشک یا مشاور کمک نگیریم. با ما همراه باشید.